سلام خدمت شما بینندگان عزیز به ویدیو جدید ما خوش آمدید. امیدوارم ویدیو را لایک کنید، کانال ما را سابسکرایب کنید تا انتهای ویدیو با ما همراه باشید. دوستان ما پول زیادی نداشتم، نون و قند و چای و چند تا میوه آوردم سیزی با خانم. امیدوارم حالش خوبه. نمیخواد سکنه خیلی بمونه یا نه. انگاری هم کسی داخل روستا مرده. رحمت خدا رحم. صداش بیا. سلام زیبا خانم، خوبی؟ خوبه؟ به نظرم کسی رو رحمت خدا آفد. بفرما. وسیله آوردن سید. خیلی ممنون. خیلی منتظر تازه. ایده خوبی چطوری؟ جمعی خیلی جمعی ولی جای ماندنی نیست. جای ماندنی نیست. خیلی برای خبره جای ده؟ چه کنم خبرم بجردیم این جای ده پیدا نکنیم، جای نیست کلبه مانند یا بس وصلت زن کن. پنج برای برای بالا ها.
بیارش ایران بیو بیو وای مازه بگذی بخور زی بخور یازه کلبه تانت سنیه بیا بالا حالا محمری بو بیا بالا اونن داخلش ستاره خیشه همین رو بیسی خوبی نیست بریم از بریم همون شوی رو باز ها خیلی خطر داری طوریه ها برید چاره نیست به قلو بوبی ها آی ها خیلی اصلا هوا سرده کوهستان خیلی خطرناکه طوریه ها چاره نیستم شو باید میره حتی میگذارم ها ها هرچی گفتی آوردم به پیل نداشتم که چیزی باش بسونم بیاد اصلا نکنم بچه اینا داری من هی چیزی رفیدیم دستشون داره
همیرا هم هیزم خیلی هرسو دنی خبره هیمه نه هیزم که داره هزارم تا هیزم نه هزارم خطر داره هزارم بدبختی ها این تشکر کن ایران خیلی درد کنه بچه برارم تشکر کن ها